من با رفتن به المپیک این پیام میرسانم که دخترای افغان هیچ وقت تسلیم نمیشن و هر محدودیتی که باشه اونا ادامه میتن و پیروز میدان خواهد شدن. ویدیوی از جواز سیزر دیدم، گروه سوپر اسکرو که داشتن حرکت میزدن و گفتم واو. A car explosion near to our club while we had Cypher. حتی چندین بار که ما سایفر داشتیم در نزدیکی کلاب ما انفجار شد. باید کلابتان بسته کنین اگر جانتان دوست دارین. اگر افغانستان می بودم فکر میکنم که اصلا وجود نداشتم. قبل از قبل یا مرا تیرباران کرده بودن یا سنگسار کرده بودن. تشریفات کامل بعد فاتحه را روزایی که میدیدم سایقه را میخورد سراخ میکرد مغز کوچی جامعه را یادای روزای بفایده را To make the official announcement of the team. Manija Talash breaking. سر یک دختر افغان فشار بیاره، محدودش کنه یا حتی زندانیش کنه، او دختر قطعا راه خود پیدا میکنه و قطعا به هدفی که داره میرسه.